به نام یاد خدا. خوش آمدید به یکی از ویدیوهای آموزشی در بخش سافتیر ArcGIS. محتویاتی که ما امروز بالاش صحبت میکنیم ترتیب نقشه باد است که محتویاتی که ما این آموزش ما کور میکنه انترپولتیشن یا درونیابی است که از یکی از انواع درونیابی IDW Inverse Distance Weight است که بر اساس وزن فاصله که بین نقاط است کار میکنه. کرت فشنت است که ما رکتانگل جو کرده میتونیم و همچون اکسترکت مولتی values تو پوینت است و در اخیر ما میتونیم یک مپ ویند ترتیب کنیم. پیش از اینکه ما کار را در محیط آرک مپ آغاز کنیم، برای حمایت از یوتیوب چینل فراموش نکنید که لایک کنید یا دیسلایک میتونید کنید، شیر و سابسکرایب کنید و همچنین میتونید نظرات مفید خود شما درج کنید و ما ممکن تا حد توان نظرات نیک شما را ما در ویدیوهای آینده مد نظر میگیریم. حالا من به محیط آرک مپ قسمی که میبینین ما دو شیپ فایل داریم. ساختن شیپ فایل ما در یوتیوب چینل قبلا هم به زبان انگلیسی ترتیب کردیم. شما میتونید از اون استفاده کنین و یا ممکن کامنت بتین ما بخش لسان دری خدا میتونیم ما ترتیب بدیم. خب دوستا، قسمی که میبینیم ما اینجا دیستریکت هم شیپ فایل دیستریکت داریم و همچنین لوکیشن است. هدف از لوکیشن ها دیتای هایدرومترولوژی است که باید ما داشته باشیم. چیزی که فراموش نشه برای که ما بتونیم یک نقشه باد یا نقشه دایرکشن باد ما باید اگر بخوایم ترتیب بدیم باید دو دیتا ضرور است که یکی ما سرعت باد داشته باشیم و همچنان دایرکشن و هم سمت باد باید داشته باشیم و این دیتا توسط استیشن های مخصوص برداشت می شود که ما خوشبختانه این دیتا در دسترس ما قرار گرفت. و یک چیزی که برای شما بگویم انترپولتیشن. حالا ما چطور بتونیم دیتا را چی کنیم اکسترکت کنیم، چون ما 4 نقطه داریم قسم شما میبینین و از این 4 نقطه تنها ما دیتا داریم و انترپولتیشن یا درونیابی یک خوبیش اینه است که نقاطی که فعلا کرسر رو میبینید نقاطی که دیتا نداره ما با استفاده از انترپولتیشن دیتا که در هر پوینت است از نقاطی که دیتا نداره ما میتونیم دیتا تولید کنیم. هدفی است مثلا در این ناحیه ما در این دیستریکت ما مثلا دیتایی که در این ساحت وجود نداره از دیتای ساحه یا پوینت دو ما میتونیم دیتای را تولید کنیم. خب چطور؟ میم در محیط آرک تول باکس در اسپاشل انالیسیس ما داریم به اینجا به نام اینترپولتیشن یا درونیابی. هدفش اینه است که نقاطی که دیتا نداره با استفاده از نقاط دیتاش که برداشت شده ممکن دیتا را ما از ساتلایت ایمیج بگیریم، ممکن دیتا را ما خودمون بریم با استفاده توتال استیشن ها یا ممکن هایدرومترولوژی استیشن ها وجود داره که دیتا رو برداشت میکنه ما بیایم اینجا بس اکسپورت کنیم و اکسپورت دیتا رو ما قبلا همچنان در محیط آرک مپ در یوتیوب چینل پست کنیم، شما میتونید از اون استفاده کنین. خب ما میم IDW معنیش است که Inverse Distance Weight است که با استفاده از فاصله ساحات نقاط برداشت نشده را ممکن مپ میکنه یا دیتا را اکسترکت میکنه. خب ما باید این اینپوت فیچر پوینت میگیریم که اینپوت فیچر پوینت ما استفاده از لوکیشن دیتای خود میگیریم. زد ولیو دو چیز است، یکی ویند اسپید است که ویند دایرکشن است. خب ما ویند دایرکشن میگیریم، آوتپوت خود برش معرفی میکنیم. این یک قسمت به نام ویند دایرکشن IDW. خب این ما آوتپوت سل سایز داریم، آپشنال است در خودش تخمین میزنه و برای اینکه هدفش وقتی که IDW یک رستر ایمیج تشکیل میده و رستر ایمیج کدام پیکسل رو داشته باشه خودش تعیین میکنه. خب ما برای این ممکن ما دور انتخاب میکنیم
پیکسل سایز کم خردتر شوه و پاور است، چون خود IDW یک فرمول ریاضی است که یک تقسیم دو کل مربع است و ممکن و این خود پاور از 0.5 تا 3 در بر میگیره. چیزی که خیلی مهم است در این قسمتی که وریبل است و که فیکس است. اگر ما نقاط فاصله بین نقاط، مثلا اگر ما فاصله بین نقاط 0 و 1 بدانم، ما یه درج میکنیم و در غیر صورت ما وریبل استفاده میکنیم و این گفته نمبر اف پوینت چند پوینت تشکیل بده، ما میگیم که فعلا 20 پوینت تشکیل بده. حالا اگر ما اوکی بگویم، شما IDW رو میبینین. IDW که تشکیل می شود تنها نقاطی که داریم کور میکنم. مثلا بیا از 03 از 32 21 به شکل یک IDW رو کور میکنم. من میگم نه، تمام دیستریکت کور کنه. خب به خاطر این کار میایم environments. اینجا ما داریم process extends در قسمت دی extend default ما تبدیل میکنیم به same as a layer که از لایر ما استفاده میکنه و میگم اوکی. حالا شما میبینید که یک IDW را با استفاده از نقاطی که دیتا داره، دیتای دیگر هم تولید کرد. حالا ما میایم همین کار را برای فعلا برای وین دایرکشن کردیم. حالا میایم برای وین اسپید میکنیم. وین اسپید هم میگیریم و این قسمت ما اوتپوت خودم میگیم برایش ویند با اسپید IDW باشه. طبعا یا دو میگیریم و ایشم میگیریم 20 و environment شما process extinction میگیم که process extinction از layer باشه. اوکی میکنیم. خب حالا دیتا تولید شد. حالا ما میخوایم دیتای خود دوباره بر رکتانگل های پوینت داشته باشه یا بگیم که یار پس دوباره با پوینت تبدیل میکنیم، چون ما اول گرفتیم پوینت بر راسته پس دوباره با پوینت تبدیل میکنیم تا از هر سله ما پوینت داشته باشیم که بر اساس امو پوینت ما با دایرکشن های خود مشخص کنیم. ما در آرک تول باکس میایم در قسمت دیتا منیجمنت تولز. ما یک چیز داریم به نام تب به نام سمپلینگ و کرید فیشنت. کرید فیشنت رکتانگل ها رو با اساس نمی راستر ایمیج تشکیل میده. اول میگن اوتپوت شما مشخص کنیم. اوتپوت خود ما میگیم به نام فیشنت. تمپلیت این باید به اساس اسپید ما دور کنیم. IDW اسپید میگیریم یا قسمتاش واسه شما اسپید بگیرین به اساس رمو یا خودش پر میشه. چیزی که مهم است جاتون این توتوریال رو شما ببینین، سلسای هرگز نگفته و ممکن هیچ کس ندانم سلسای چطور انتخاب میشه. سلسای ما به اساس اینمی IDW که ما ترتیب کردیم انتخاب میکنیم. دبل کلیک کنیم بین the source. این قسمت سلسای معرفی کرد سلسای چقدر، حتی پکسل سایز کالامن روش هم گفته. خب ما میایم دیگه قسمت میگیریم که 0.01 0.01 رو کالامش میبانیم بدل خودش دیفالت خودش انتخاب کنه. باز هم environment میایم در process extinction ما میگیریم که به اساس ما district layer و اوکی میکنیم. حالا تمام نقاط دیدین که تمام نقاط ترتیب شد. حالا کاری که باید انجام بدیم، ما فعلا در فیشنت لیبل اوپن میکنیم، میره ما دیتایی نداریم. حالا ما میخوایم که با اساس همین دیتایی که این تولید نقاطی که دیتا تولید شده میخوایم دایرکشن هر سل نشان بدیم. کدام قسمت دایرکشن داره که بفهمیم که باد کام سمت وزیده به اساس همین دیتای ما. به خاطر این کار ما باید دیتای ویند و دایرکشن ویند دایرکشن ویند اسپید باید به این فیشنت اضافه کنیم. چه رقم اضافه کنیم؟ میم در آرک تول باکس ما در اسپیشال انالیز تولز ما یک اکستراکشن داریم. در اکستراکشن میم extract multi values. اگر شما میخواین خود تمام گزینه های اکستراکشن بدانین، ما قبلا در این بخش یک ویدیو ترتیب کردیم. شما میتونید در یوتیوب چنل سرچ کنید با نام اکستراکشن. تمام تبا با جزئیات ترتیب شده و بیان شده. خب بریم extract multi values. input ما fishnet لیبل است. راستر ایمیج ما طبعا دیگه یکیش دایرکشن است، دیگه چیز و این انتخاب میکنیم.
اوکی میگم. حالا قسمی که اینو باز کنیم میبینیم که دیتا اضافه شد. حالا میم بالا شکم کار دبل کلیک میگم، میم در سمبولوژی در قسمت کوانتایزش میایم، در قسمت به اساس اسپید کار میکنیم ایره. و اینجا ما تقریبا میایم اپ کلاس میگیریم. در اینجا میگیم که روتیشن چطور روتیشنش آف است. ببخشین با معذرت، گرید کالر رو نمیگیم، ما با اساس سمبول رو کار میکنیم. میم در این قسمت اسپید میگیریم، اپ میگیریم. ما میگیم که از 5 الا 15 سل سایزای ما باشه. و میم در ادوانسش روتیشنش باید، خب ما میگیم این سلایی که بعد اسپید داره، اسپیداش به اساس دایرکشن هایی که داریم این روتیشن بده. و در تمپلیت ما میگیم که خب این تمپلیت میگیریم، میگیم اد سمبل. خب ما دایرکشن یک قسمت به نام استرای کارتوگرافی است. استرای کارتوگرافی بالا شاید باشه. قسمت باید باشه که استرای کارتوگرافی این است. یه دایرکشن ها هست، ما باید یک دایرکشن بهتر این دایرکشن بگیریم و اوکی کنیم. 18 میگیم نه 18 خوب نیست، بیایم میگیم که 8 و بکگراند از زیر ما میگیم که نو کالر باشه، خوب تر شاید. بیایم اوکی میگیم، اپلای کنیم. خوب است دیگه، چندان نه. ما یک چیز دیگه برام کاتینگ داریم، از کاتینگ استفاده کنیم بهتر تر است. ما اینو میگیم که باشه 8 و 8 بگیریم، میایم ایرم یک اپلای کنیم، حالا بهتر تر شد. میایم در قسمت یارو ما کم نقش نگار کنیم. اینو ما میگیم که سرخ باشه، میشیم میگیم که ببخشیم، اینو ما میگیم که زرد باشه. این منوال پیش میریم تا خوب ترم فهمیده شه و کار ما آسان شه انشالله. خب اپلای میگیم و اوکی میگیم. حالا اکسام فیشنت هم پس کنیم. حالا خوبتر میبینیم که دایرکشن های هر قسمت هر سا به کام شکل هست. حالا با این اساس ما میتونیم دایرکشن های هر سل هر چی رو ما مشخص کنیم. ببینیم که تقریبا به یک سمت است و این قسمت ما ببینیم به سمت بالا است. هر چقدر دیتای ساحوی ما هدفی است که هر چقدر دیتا پوینت های ما اضافه تر باشه، همه اکیوریسی دیتای ما بالا است. چون در یک دسترک یک پوینت به نظر من خصوصا با وین مپ مشکل است که دقتش بالا باشه. اگر ما بخوایم دقت بالا باشه باید وین دیتای ما خیلی زیادتر باشه. میم در قسمت اوتلوکش ما ایره خب قبلا نمیده به خاطر ویدیو ما قبلا یک ویدیوی چی هم جور کردیم پیشدی به زبان انگلیسی، به خاطر قبلا جور شده. خب بیره انزرت ما یک تایتل ازد که تکسی تایتل شما دایرکشن موندیم. ما به نام کرونا ویروس لیاوت ویو یک ویدیو جور کردیم، تمام انزرت ها و لیاوت مپ تشریح کردیم، شما میتونید از اون استفاده کنین. خب ما این قسمت ما لجنت هم میتونیم آورده و همچنان اسکل بارش هم آورده شده. این قسمت ها چطور بیاریم ما برش؟ بینده لیر دبل کلیک کنین، اینو ما ریموو میگم، اپلای. خب چطور ما بتونیم یک گرید جور کنیم؟ بگیم نیو گرید، این انتخاب میکنیم، میم در این قسمت دبل کلیک اپلای اوکی میگیم، شه جور میشه راحت تر. ممکن با تغییرات درش بیاین، خب برای فعلا نمی درست تره. این قسمت آخر ویدیو بود.
برای حمایت از ما سابسکرایب، لایک، شیر و همچنین میتونین ویدیو رو با دوستاتون شریک بسازین و نظریات مفید خود را با ما شریک بسازین تا در ویدیوهای آینده مد نظر بگیریم. وقت خوش، به امید دیدار.